میخوایم یه روز مثل توریست توی شهر خودمون باشیم، از خیابون لارستان تا خیابون لاله‌زار. سلام از تهران جنگ زده. می‌خوایم امروز مثل توریستا توی شهر خودمون تهران در مرکز شهر خیابون لارستان شروع کنیم، برسیم به خیابون لاله‌زار، داشته باشیم تهران رو در گام مینور. قضیه از این قراره تیم پیاده یه فستیوالی رو برگزار کرده بودن، 5 تا مسیر رو طراحی کرده بودن که ما این مسیر رو انتخاب کردیم به اسم تهران در گام مینور. قراره که از خیابون لارستان شروع بشه، بخشایی در صنایع، ایرانشهر، سمیه، خیابون جمهوری پیاده روی کنیم تا برسیم به در انتها لاله‌زار. تو این مسیر 13 تا نقطه مختلف رو قراره ببینیم، جایی که شاید به ما نشون بده شاید تهران امروزا شهر شادی نباشه، شهر موسیقی محوری نباشه، ولی توی تار و پود این شهر شما میتونید نشونه‌هایی رو از موسیقی ببینید از گذشته تا امروز. پس ما خیابون لارستان این مسیر رو شروع می‌کنیم و اولین جایی که بهش میرسیم پیانو هارمونی هستش. یکی از اولین جایی که توی تهران و توی خیابون لارستان که هستیم خرید و فروش پیانو داخلش انجام می‌شده و یه جوری میشه گفتش که با ساخته شدن این مغازه این راسته شده راسته خرید و فروش پیانو. بالا می‌بینید ارمنی نوشته. بچه‌ای که ارمنستان رفتن اینا میدونن که داستان چجوریه. اگه ولاگ ارمنستان منو خیلی دیدن، اگه ندیدین لینکش این بالا براتون میذارم بریم ببینیم. ولی حالا داستان این هارمونی رو بچه‌ای که خیلی قدیمی بازترن، اگه فیلم پر پرواز یادتون باشه اونجا که شادمهر عقیلی میومد پشت ویترین وای میستاد پیانو رو اول فیلم نگاه میکرد همینجا بود. آی بیا اینجا رو ببین. واسه چشمت افتاد به این پیانو داشتم بهت میگفتن دنیا دسته اگه داشتی آره، حالا که نداشتی. بستین شما دیگه. حالا این ولاگ‌ها رو الان براتون با سرعت من ادیت میکنم و آپلود میکنم، ولی 100 تا ولاگ داریم، 100 تا ولاگ داریم که اصلا آپلود نشده، اصلا نمیدونیم چی کار بکنیم. همین الان که من با شما صحبت میکنم دیشب نمیدونم 100 تا جا رو زدن. در کلش اینجوریه که کلا رو هواییم الان، قشنگ نمیدونیم که اصلا میخوایم بریم بیرون دوباره میایم تو، دوباره میخوایم بریم، نمیدونیم، اصلا نمیتونم بگم. یعنی دست و پامون خیلی بسته است و به هر حال فقط امروز گفتیم که بیایم این مسیر رو بریم، چون خیابونی که خود من نیومدم، حالا لاله‌زار رو بیشتر رفتم، ولی این مسیر لارستان خیلی کم پیش اومده که بیام و گفتم حالا این فرصت خوبیه که بیام این مسیر رو ببینیم. مقصد دوممون استودیو بل بود، جایی که کسایی مثل گوگوش، داریوش و یا حتی شجریان اینجا کار ضبط کردن. ما لارستان اومدیم پایین‌تر، اونجا استودیو بله. نمیدونم حالا کل این ساختمون شاملش میشده یا فقط این هستش. صورت واضح درش هم که بسته است، ولی خب بریم مقصد بعدی. خب بریم پایین‌تر به سمت های فای. ما اومدیم مقصد بعدی بریم های فای کافه صنایعی و احتمالاً اونجا یه ذره یه چیزی هم بخوریم، چون اصلا نهارم نخوردم. ساعت چنده الان؟ ساعت 5 تقریبا. بریم ببینیم اونجا چه خبره. این محله لارستان، خیابون لارستان. این محله لارستان قشنگ از اون محلهایی که مشخصه مثلا قدیمی نشین و خیلی همه بومیان یه جورایی. و بریم به سمت کافه. ببخشید من امروز با تم ورزشی هم اومدم، فرانسه رو پوشیدم، حال و هوای جام جهانیه. بفهم. ولی من که میگم امسال پرتغال قهرمان میشه. از الان گفتم که ثبت شده بمونه. اینجا یه کافه خیلی باحالیه ولی توی نقشه ما نبود. بیایم ببینیم چیه این.
ما رسیدیم سر صنایع و اینجا جو کافه است. گفت حالا طبقه دوم اینجا طبق نقشه باید بریم ببینیم که برنامه چیه. هیچی نمیدونم ولی تشنمه، خیلی گرمه. بریم داخل. صدای منو چقدر میشنم بالا، طبقه بالا که حالا ایونت بود یه ست گذاشته، دیجی داره میکس میکنه لایف، ست خیلی خوشگل، ولی گفتن اجازه نداریم فیلم بگیریم. نمیدونم، یعنی میدونم چرا یا نمیدونم چرا، ولی بازم همه چی داستانه اینجا. کلا الان بگم هر چیزی داستانه. ما رفتیم اینجا نشستیم ولی خیلی بد شد که اون بالا رو اصلا هیچی نداشتن تقریبا فیلم بگیرم. یعنی بالا که داشتن میکس می‌کرد با صفحه گرامافون، اصلا هیچ چیز خفنی گذاشته بود و دیجی داشت میکس می‌کرد و بعد همم خیلی این خانمم تیپ زده، همه اونجا تیپ زده بودن. کوکیش پسته‌ایش ولی رژیمش خوشمزه. آره کوکیش خوشمزه بود، آفوکادوش هم خوشمزه بود. شما خالی ولی همه خیلی تیپ زدن. فقط منم یه تیشرت کشیدم کلم اومدم و بریم به مقصد بعدی. از اینجا تا مقصد بعدی خیلی مسیر داریم. بعد کنار پارک ایران شهر رد بشیم، پیاده روی رو انجام میدیم تا ببینیم به کجا میرسیم. ما الان توی این خیابون صنایع رو داریم میریم پایین. بعد یه دیگه بگم اینجا هم که همونجوری که میدونید سمت میرزا شیرازی اینا همه خیلی محله ارمنیاست. الان که تو کافه بودیم میز کنارمون چند تا خانم ارمنی بودن. من از ارمنستان یه چیزی یادم مونده، اشنورا کالوجیون، یعنی دست شما درد نکنه. کافه تایپ خلاقیتایی که انجام دادن این چسبا رو برای جنگ زدن ها، ولی ناخن طرفدار زدن که به چش نیاد. اینجا کافه موزه تایپ. ما خیلی همین الان قهوه خوردیم و یعنی میبینیم داخلش ببینیم چه جوریه. بریم به ادامه مسیرمون. خب ما از کنار پارک ایران شهر داریم میشیم مدت طولانی داریم راه میریم. طولانی که 10 دقیقه رو کنیم. هر چیزی که جالبه اینه که اینم بگم تمام مسیر یه سری از بچه‌ها رو می‌بینیم که اینا دستشون نقشه است، یعنی قشنگ خیلی مشخصه که اکثرشون بخاطر این ایونت پیاده اومدن و دارن این مسیر رو میرن. یعنی می‌دونید چی می‌خوام بگم به این هوا به نظر من پیاده کار خیلی خفنی کرد، به خاطر اینکه خیلی روحیه داغونه و این قضیه قشنگ مشخصه که بعد از یه مدت همه با شدن اومدن بیرون که یه دلیلی داشته باشن دیگه واسه بیرون اومدن، حال و هواشون عوض شه. بعد شما رسیدیم به تقاطع موسوی و سمیه، اون سمت مسیری که ما باید بریم، ولی اونجا نمیدونم مشخص میشه. اینجا کافه دوستامونه، بریم یه سر بهشون بزنیم ببینیم. فکر کنم باید بدویم، فکر کنم این داره قرمز شد و بریم ببینیم چه خبر. سلام بر شما. شما خوب است؟ ما رفتیم نشستیم یه نیم ساعت یه ساعت دیگه به صحبت کردن اینا. تقریبا هوا داره تاریک میشه، یه ذره سرعت بیشتر میکنیم به خاطر اینکه هنوز کلی جا هست که باید بریم ببینیم. مقصد بعدی ما یه خونه قدیمی بازسازی شده بود به اسم خانه موزه هایده چنگیزیان. البته قرار بود به غیر از دیدن این خونه موزه رانی یه نوشیدنی هم بهمون بده تا یه ذره خستگیمون در بره و بتونیم ادامه مسیر رو بریم. و خب ما تا به این خونه موزه برسیم یه سری سر صدا هم میشینیم که نمیدونستیم صدای انفجار یا چی، ولی به هر حال این کافه‌های قشنگ رو میدیدیم و مسیرمون رو ادامه میدادیم. ما بالاخره رسیدیم به بنبست اول. بریم داخل ببینیم چجوری. خیلی راه اومدیم ما خیلی راه اومدیم.
شما بفرمایید. بفرمایید. مرسی، متشکرم، ممنون. این خونه قدیمی بازسازی شده الان موزه شخصی هایده چنگیزیانی، یکی از اولین زنان رقصنده بالای ایران که توی محله نوفل شاتو راه انداخته بود. خیلی راه اومدیم، خیلی خسته شدیم، ولی هنوز چند تا جای دیگه مونده. یه رانی میزنیم، یه ذره جایشون. پنجمین جایی که می‌خواستیم ببینیم منزل فاخره صبا بود، یادگار یکی از بزرگترین خواننده‌های اپرای ایران. خب من زنگ زدم پرسیدم، گفت کلاً فعلا تعطیل این عمارت کارستان به خاطر اینکه ایونتی ندارن. و محل بعدی هم هنرستان عالی موسیقی ملی بود، یکی از قدیمی‌ترین مراکز آموزش موسیقی ایران. روبروی اون هنرستان هم تالار رودکی بود، قلب تپنده اپرا و موسیقی کلاسیک تهران، جایی که سال 1346 ساخته شده و با اجرای اپرای زال و رودابه افتتاح شده. خب اینجا هم که تالار رودکی، ما فکر کنم چندین سال پیش، فکر کنم 7-8 سال پیش اومدیم اینجا، ارکستر سمفونی ملی ایران بود، خیلی خفنه توش، ولی خب دیگه الان داخلش نمیتونیم بریم، خیلی هم نمیدونم چند ساعت داریم راه میریم. ما خیلی خسته شدیم دیگه. موتور گرفتم، این موتور کرایه‌ای است. بعد بریم سمت خونه، بقیه‌اشو فردا که باز روز شد بیایم با هم دیگه ببینیم. شانزلیزه رسیدیم دوستان. ما هر سمتی میایم وقتی که تو محل ارمنیاییم میرسیم دوباره دم آبانه است. جای شما خیلی خالی. بریم با هم دیگه ببینیم داخل آبانه هم چه شلوغه الان. اونا اونجا واسطن، من پرچم میشم قطعش کنم. حاضر بگم که این دو تا اصلا نصف بشه. Did you wait too long? Tell him that you love him but he's already gone. Darling, did you make two wrongs? No. دوباره سلام. امروز یه روز دیگه است. ما قرار بود فرداش بیایم خب، ولی راستش الان پس فرداشه. چون تو فیلم دیدین دیگه یه دودی داشت میومد، ما اصلا نفهمیدیم چی بود، زدن نزدن. بعد یهو قرار بود دیروز یه تمدن کامل دوباره از بین بره، گفتن تمام آب و برق و اینا رو میزنن و ما نشستیم خونه ولی باز دوباره نزدن. حالا امروز اومدیم از ادامه مسیر، ما توی خیابون جمهوری هستیم. اینجا حالا معمولا خیلی شلوغ پلوغه الان چون جمعه تعطیله دیگه، یعنی اینجا همیشه وقت خود من میام مثلا سازفروشی و اینا هستن. بعد این نقطه مقابل اون جایی که ما شروع کردیم، یعنی اونجا خلوت و یه محل قدیمی، ولی اینجا شلوغ پلوغ و همه میان واسه حالا ساز و اینا. البته نمیدونم الان همونجوری باشه نه، ولی رسیدیم به مقصد بعدمون، هتل نادری و کافه نادری. خلاصه که اوضاع خیلی قاطی پاتی و فعلا ما ویرانیم ولی میرانیم. بیایم بریم داخل هتل نادری ببینیم چه خبر. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I didn't have the heart to leave, yeah. It's feeling like a cold dark wind and the sun still behind the trees, yeah. She asked me if I had another minute and I didn't have the heart to leave. One day I'll be everything you ever wanted, Until then I'll be out here. بعد از
پیاده روی رسیدیم به خیابان فردوسی و رسیدیم به ساختمونی که به اسم اپرای تهران شناخته میشه. البته که هیچ موقع اپرا نشد. این ساختمون تو دوران رضاشاه ساخته شروع شد به عنوان اولین تئاتر شهر تهران. ولی خب سال 1320 با شروع جنگ جهانی ساختش متوقف شد و سال 1333 با قیمت 300,000 تومان به بانک رهنی فروخته شد. بانکی که الان به اسم بانک مسکن میشناسه. لاله‌زار خیلی سوت و کوره. من نمیدونم جمعه ها کلا تعطیلن. قدیمی جمعه اینقدر تعطیل نه. خب ما رسیدیم به آخر مسیرمون. اینجا لاله‌زار خیلی سوت و کوره. یعنی اصلا من فکر نمی‌کنم جمعه لاله‌زار اینجوری باشه. نمیدونم مثلا طبیعیه یا نه. گراند هتل و تهران تیاتر رو الان مثلا باید اینجا پر از جاهای مختلف، نمیدونم رستوران‌ها و کافه‌ها و نمیدونم این چیزا باید. اگه این ویدیو رو تا اینجا دیدین ممنون میشیم که لایک کنین، کانال رو سابسکرایب کنین چون کلی ویدیوهای دیگه داریم براتون آپلود می‌کنیم. و اینکه اینجا این پیاده روی تقریبا 2 روزه ما تموم شد توی مرکز تهران. می‌خواستیم یه ذره حال و هوای این روزهای تهران رو شما ببینید. تا ویدیوی بعدی و سفر بعدی خداحافظ. She asked me if I had another minute.